اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد. خیلی مقدم عرض می‌کنم خدمت همه بزرگوارانی که تشریف فرما شدند در این جلسه و تبریک عرض می‌کنم ایام رو، عید سعید قربان رو و کیلو بغلش بازه. نه با ولوم. آره درست. عید سعید قربان رو و دهه ولایت رو، خب بهترین ایام هستش که در سال انشاءالله دهه ولایت و موضوعی که ما پیش رو داریم در واقع به نحوی حالا اتفاق افتاده، ولی این اتفاق بسیار مبارک هستش که کاملا مربوط و مخصوص به این ایام هستش. موضوع انسان کامل از این جهت که دهه ولایت هستش و ولی الله انسان کامل هستش، از این جهت بسیار تلاقی بسیار مبارکی هستش برای این جهت. موضوعی که پیش رو داریم موضوع بررسی تحلیل تطبیقی دیدگاه‌های فارابی و آیت الله جوادی آملی هستش در خصوص انسان کامل و نقش این انسان کامل در رهبری الهی و حکومت. خب قبل از اینکه وارد بحث بشیم یک مقدمه خدمت شما عرضه بداریم که بحث حکومت رو یا جامعه آرمانی اسلامی رو قبل از فارابی توی اسلام مطرح نبوده. قبلا در آثار اندیشه های افلاطون مطرح بوده یا ارسطو اینها مطرح بوده. فلسفه یونان بیشتر این موضوع رو مد نظر داشتن و بحث می‌کردن. نخستین کسی که این مباحث ساختار سیاسی رو وارد فلسفه اسلامی کرده ابونصر فارابی معلم ثانی بوده. خب ایشون متأثر از ارسطو و افلاطون این نظریه رو وارد فلسفه اسلامی کردن. افلاطون یه نظریه داشت به نام نظریه فیلسوف شاه. فیلسوف شاه یعنی کی؟ یعنی کسی که تنها کسی که حق حاکمیت و حکمرانی و رهبری جامعه اسلامی رو داره فیلسوف هستش. و تنها فیلسوف میتواند شاه باشد و حاکمیت رو بر عهده داشته باشد. در مقابل ایشون، حالا به طور خلاصه بیان کنم، در مقابل ایشون فارابی اومد این نظریه رو جنبه اسلامی داد بهش و گفتش که در کنار اینکه فیلسوف اون انسان کاملی هستش که میتواند شاه باشد، حاکم باشد در جامعه اسلامی، نبی و امام هم به اون مقام میتوانند برسن و بلکه بالاتر از فیلسوف میتونن و باید که حاکمیت اسلامی رو بر عهده اونها باشه. یعنی در واقع استکمال داد اون نظریه رو که افلاطون مطرح کرده بود، اون نظریه رو که فلاسفه یونان باستان مطرح کرده بودن توسط این نظریه فیلسوف شاه یا امام. خب مهمترین سوالی که در اینجا مطرح هستش این هستش که این انسان کامل در این منظومه فکری فارابی و آیت الله جوادی آملی چه نقشی در تحقق اون جامعه مطلوب میتونه داشته باشه. ما یک جامعه رو مطلوب بمونیم. جامعه مطلوب قطعا وقتی فیلسوف ما فارابی هستش و آیت الله جوادی آملی هستش، جامعه‌ای نیست که محض فقط به فکر سعادت دنیوی باشد، بلکه هر دو چیز رو در مد نظرش هستش، هم سعادت دنیا و هم سعادت آخرت، و جامعه مطلوب خواهد بود که هر دو سعادت رو به انسان رو به هر دو سعادت برسونه. نظریه که فارابی مطرح کرد برای این امر نظریه مدینه فاضل هستش. مدینه فاضله یعنی مدینه یا شهری که کشوری که در اون اولا حاکمی هستش که فیلسوف هستش، فیلسوف اسلامی هستش، فیلسوفی هستش که نبی یا امام هستش اولا. دوما هدفشون از این جامعه رسیدن به اون سعادت دنیا و آخرت جفتش هستش. و فارابی برای همچین حاکمی 12 تا ویژگی مطرح میکنه که این 12 ویژگی رو باید اون نبی یا امام یا حاکم جامعه اسلامی رو داشته باشه. اون 12 تا ویژگی ها چی هستش؟ 12 ویژگی رو که فارابی ذکر میکنه که حتما باید اون کسی که حاکمیت اسلامی رو بر عهده میگیره این 12 ویژگی رو داشته باشه. در دو قسم میشه این ویژگی ها رو بیان کرد. یک سری ویژگی‌های طبیعی و جسمانی هستش، یک سری ویژگی‌های نفسانی و عقلانی هستش. مثلا ویژگی طبیعیشون مثلا سلامت بدن، قوه خیال قوی، حافظه نیرومند، استعداد فراگیری،
قدرت بر بیان و اقناع مردم، اینها ویژگی‌های جسمانی و ظاهریشون هستش. اما ویژگی‌های نفسانی و عقلانیشون عقل نظری کامل برای درک معقولات و حقایق، عقل عملی برای تدبیر زندگی فردی و اجتماعی، و یک ویژگی بسیار مهمی رو که فارابی ذکر میکنه اتصال به عقل فعال هستش. ساختاری که فارابی مطرح میکنه برای این عالم به این نحو هستش که خدا هست و پس از اون عقل فعالی هست یا عقل عاشری هستش و بعد از اون در این جامعه یه رهبری وجود دارد. اون رهبر، اون شاه، اون فیلسوفی هستش که با اون عقل فعال در ارتباط هستش. به خاطر ارتباط، به خاطر اتصالش با اون عقل فعال هستش که این امکان براش فراهم شده که او رهبر و حاکم اون جامعه اسلامی باشه. و یک ویژگی آخری هم که اضافه می‌کنه در این 12 ویژگی، فضایل اخلاقی شامل عدالت، شجاعت، عفت و حکمت، این 12 ویژگی حاکم رو فارابی در اینجا ذکر میکنه. ما در این مقاله، در این بحث، در این نشست مد نظرمون هستش که تمامی این ابعاد رو بررسی کنیم. هم مبانی نظری و معرفت شناختی رو مقایسه کنیم، مبانی معرفت شناختی فارابی و آیت الله جوادی آملی، سلسله و ساختار مراتب اجتماعی هر دو متفاوت هستش، این رو هم بررسی بکنیم. نقش قانون و شریعت که هر کدوم قانونگذار رو چه کسی میدونن، چه کسی قانونگذار است از دیدگاه فارابی و چه کسی قانونگذار است از دیدگاه آیت الله جوادی آملی، و نقش رهبری که اون کسی که رهبر هستش چه جایگاه و ویژگی‌هایی رو داره، هدف نهایی جامعه چی هستش، یعنی اون رهبر اون جامعه رو میخواد به کجا برسونه و شرایط تحقق و موانعش چه چیزایی هستش. این مختصر مواردی هستش که ما در پی بررسی اون هستیم. ابتدا شروع می‌کنیم از فارابی و نظریه مدینه فاضله فارابی رو مطرح می‌کنیم با ویژگی‌هایی رو که داره و بعدش انشاءالله نظریه آیت الله جوادی آملی و بعد در اثر آخر دیدگاه تطبیقی رو ارائه خواهیم کرد. فارابی دو تا کتاب مهم در این زمینه داره. یک کتابش هست آراء اهل المدینه الفاضله و مضاداتها. درست فهمیدم؟ در اینجا به تفصیل ویژگی‌های مدینه فاضله رو میگه، تفاوتاشو با مدینه جاهله، مدینه فاسقه و مدینه ضاله بیان میکنه. حالا مدینه فاسقه و ضاله و جاهله چی هستش اونا ان شاءالله بیان خواهیم کرد. مدینه فاضله چه جامعه‌ای هستش؟ جامعه‌ای است که در آن همه افراد به سوی سعادت حقیقی هم دنیوی و هم اخروی حرکت میکنن و همکاری و تعاون اساسی روابط اجتماعی هستش. یعنی بین این افراد جامعه اون همکاری وجود داره در رسیدن به اون هدف. خب توی مبانی نظری و معرفت شناختیش فارابی به این عقیده معتقد هستش که در راستای اون نظر افلاطون که بودش و نو افلاطونیان، جهان بینی که فارابی مطرح میکنه همین هستش که خدا و بعد از خدا اون عقل فعال است و بعد از عقل فعال انسان کامل است که حاکم بر جامعه و اون انسان کامل به میزان ارتباط و اتصالی که با عقل فعال داشته باشد میتواند اون جامعه خودش تعالی پیدا کنه و جامعه رو تعالی بده. و این اتصال به عقل فعال مبنای اصلی معرفت و حکمت در مدینه فاضله فارابی هستش. عبارتی که ایشون در کتاب آراء اهل المدینه الفاضله می‌فرمایند این هستش که و هی المدینه الفاضله المدینه التي تتعاون جمیع اجزائها على تحصیل السعاده الحقیقیه وليس تحصل السعاده الا بمعرفه الله ومعرفه العقول ومعرفه النفوس الفاضله وهذه المعرفه لا تتم الا بالاتصال بالعقل الفعال. این مدینه فاضله مدینه‌ای هستش که شهری است، کشوری است، جامعه‌ای هستش که همه اجزای اون جامعه، همه افراد اون جامعه برای رسیدن به اون سعادت حقیقی با همدیگه تعاون میکنن، همکاری میکنن و این سعادت قابل دسترسی نیست، دستیابی نیست مگر اینکه اولا معرفت الهی حاصل بشود، دوما معرفت عقول مجرده حاصل بشود و سوما معرفت نفوس فاضله، اون نفوسی که به اون درجه اعلی رسیدن به اونها معرفت حاصل بشود و این معرفت هم قابل دسترسی نیست، بهش نمیتوان رسید مگر با اتصال به عقل فعال. به وسیله اتصال به عقل فعال است که اون حاکم و رهبر جامعه میتوند به این معرفت برسد و اون جامعه را هدایت بکنن. این رو فارابی در کتاب آراء اهل المدینه الفاضله فرموده. ساختاری که بیان میکنه فارابی در این خصوص این هستش که مدینه فاضله فارابی که مطرح میکنن بر اساس فضایل و استعدادهای طبیعی افراد هستش. یعنی هر کسی در اون جامعه اون استعدادهایی رو که داره و اون استعدادهایی رو که به توانایی رو که شکوفا کرده و به کمال رسونده، بر اساس اون همچین جایگاهی در جامعه خواهد داشت. در رأس این هرم رئیس اول به اصطلاح فیلسوف، شاه، نبی قرار داره. خدمتتون عرض شد که فیلسوف شاه رو
افلاطون هم گفته بود اون نظریه رو که اضافه کردن و به کمال رسوندش فارابی، نبی رو هم در کنار فیلسوف‌ها قرار داد که اون کسی که فیلسوف هستش، اون کسی که حاکم جامعه هستش باید نبی هم باشد و امام هم باشد. و سپس طبقات مختلف از فرماندهان، قاضیان، دانشمندان، پزشکان، سمندگران، کشاورزان، اینها در طبقات بعدی جامعه قرار دارند. در این خصوص فارابی می‌فرماید که والمدینة الفاضلة تشبه البدن الصحیح الطاعم الاعضاء. مدینه فاضله شباهت میده، تشبیه میکنه به بدنی که کاملا صحیح هستش، همه اعضاش سالم هستن. الذي تتعاون اجزاؤه كلها على حفظ حیاته و ایصال الکمال الیه. اون بدنی که همه اجزاش با هم دیگه همکاری دارن، دستش با پاش همکاری داره، اعضای بدن چطور با هم همکاری دارن؟ جامعه هم مدینه فاضله خواهد بود که اعضای اون جامعه با هم دیگه همکاری داشته باشن. و کذالک المدینة الفاضله تتعاون اجزاؤها كلها على تحصیل سعادت و ابقائها. مدینه فاضل هستش، مدینه اون جامعه آرمانی هستش، آرمان شهر هستش که اجزاش به نحوی با هم همکاری داشته باشن که همشون در یک راستا در برای رسیدن به یک هدف واحد با هم دیگه همکاری داشته باشن و برای برای باقی ماندن در اون مسیر همکاریشون باشه. و رئیس هذه المدینه به منزلت القلب فی البدن، همونجوری که قلب در بدن انسان رئیس بدن هستش، مدیر بدن هستش، اون اداره کننده بدن هستش، همون نقش رو حاکم و رهبر اون جامعه داره برای اون جامعه. و العقول و النفوس الفاضله به منزلت الاعضاء الرئیسیه. همونجوری که مثلا ما مغز رو به عنوان یکی از اعضای مهم در بدن انسان قبول داریم و میشماریم، همینجور عقول در بدن، عقول در جامعه، نفوس انسانی در جامعه هم جزء اعضای برجسته اون جامعه هستند که برای رسیدن به اون آرمان شهر اون جامعه رو کمک میکنن. و سایر الناس به منزلت الاعضاء الاقل شرفا، و دیگر مردم، سایر مردم به منزله طبقات دیگر اون جامعه هستند. خب اینجا طبقه بندی فارابی مطرح شد که در دستش اون حاکم هستش، حاکمی که متصل هستش به عقل فعال، بعدش نوبت به اعضای رئیسیه، یعنی اونهایی که صاحب عقل هستن، عقل مجرد هستن، صاحب نفوس انسانی هستن، و بعدش دیگر مردم هستن. خب این تشبیه به بدن نشان دهنده هماهنگی و وابستگی متقابل اجزا در مدینه فاضل هستش که همگی تحت فرماندهی رئیس اول، همونجور که توی بدن قلب رئیس اول هستش، اینجا اون حاکم اسلامی رئیس اول جامعه هستش. سومین بحثی که مطرح میکنه فارابی نقش قانون و شریعت هستش. قانونگذار کی هستش؟ شریعت جعل کننده کی هستش در جامعه آرمان شهر مدینه فاضله فارابی؟ اینجا یکی از نکات مهم و در واقع متمایز کننده آراء فارابی از آیت الله جوادی آمری هستش. فارابی در اینجا معتقد هستش که خود اون شخصی که حاکم اون جامعه هستش، حاکم اون مدینه فاضله هستش، به خاطر اینکه اتصال داره به عقل فعال، خودش جعل کننده و قانونگذار هستش. قانونها رو خودش درست میکنه. قوانین مدینه فاضله نه بر اساس سلیقه و خواست افراد، بلکه بر اساس حقیقت و حکمت الهی هستش. یعنی درسته که مردم عادی قانون درست نمیکنن، اما بالاخره اون کسی که حاکم هستش بالاخره جزئی از مردم هستش. اون حاکم که جزئی از مردم است، اما چون اتصال به عقل فعال داره، با حکمت الهی، با حقیقت الهی در ارتباط هستش، اون قانون رو جعل میکنه و قانون رو درست میکنه. شریعت در دیدگاه فارابی تبیین و تجلی عقلانیت هستش. اون با عقلانیت خودش قانون رو درست میکنه و اون قانون که درست شده توسط اون حاکم به وسیله شریعت در جامعه تجلی پیدا میکنه. فارابی در کتاب السیاست المدنیه میفرماید که والملك، یعنی همون رئیس الاول، الرئیس الاول هو الذي يضع السنن، یعنی قوانین، یضع السنن للمدینه. اون حاکم اون شهر، اون مدینه فاضله کسی هستش که قوانین رو برای اون جامعه وضع میکنه. و هذه السنن لیست من اختراعه شخصی، اونها از جیب خودش درست نمیکنه، بلکه به خاطر اتصالش به اون حقیقت عقل فعال هستش که اون قوانین رو درست میکنه. بل یا مستواه من العقل الفعال و من الحقائق الالهیه التي تلقاها. اینها مستوای در برگرفته اون حقایقی هستش که او از عقل فعال دریافت کرده، از حقایق الهی دریافت کرده. فشریعت هی تجسید للحکمت العقلیه والالهیه. شریعت در حقیقت تجلی اون دریافت هایی هستش که حاکم از اون عقل فعال دارد
و اون عقلانیت رو در جامعه نشان می‌دهد. خب این نقل قول پیوند عمیق قانون با حکمت و الهامات عقلی رو نشون میده که شریعت رو تجلی حکمت الهی می‌دوند. این بخش سوم. بخش چهارمی که بیان می‌کنن نقش رهبری هستش. اون رئیس اول چه نقشی، چه کاری، چه وظیفه‌ای در جامعه مدینه فاضله انجام میده. رکن رکین مدینه فاضله اون رئیس اول هستش. یعنی هر کسی به هر کمالی میخواد برسه، تمام جامعه نمیتواند برسد مگر اینکه در ذیل ریاست و حاکمیت اون رئیس اول هستش، در ذیل ریاست اون در واقع اون فیلسوف یا نبی یا امام هستش که اون شخص میتواند به اون مقام برسه. حالا چرا فیلسوف گفت؟ بعضی وقتا میگه فیلسوف، بعضی وقتا میگه نبی، بعضی وقتا میگه امام. فرقش چیه؟ فیلسوف میگه از اون جهت که به حقایق هستی علم دارد. نبی میگه زیرا از عقل فعال دریافت وحی میکنه. به خاطر دریافت وحی کردن بهش میگن نبی یا امام. زیرا جامعه را در هر دو صورت چه فیلسوف باشد چه نبی یا امام باشد، در هر دو صورت جامعه را به سوی سعادت هدایت میکنه و مشروعیتش هم ناشی از کمالات ذاتی و اتصالش به منبع فیض الهی هستش. یعنی چرا میگیم این حاکم مشروع هستش و این حاکم میبایست حاکم اون جامعه باشد؟ چون که این شخص هستش که متصل با عقل فعال هستش و هذا به خاطر همین هستش که اون هستش، چون با عقل فعال در ارتباط بوده، حقایق رو دریافت کرده. تنها کسی هستش که با حقایق هستی در ارتباط هستش، اون حقایق رو از وحی دریافت کرده، حالا میتونه اون جامعه رو هدایت بکنه. فارابی تو کتاب آراء اهل المدینه الفاضله میفرماید که فإن لم یوجد فی مدینه انسان کملت فیه کمال هذه الخصال و کانت الافضلیة فی المدینه بین اناس الناس کثیرین فینبغی ان یکون الاجتماع منهم و ان یکون الكل منهم یعاون بعضهم بعضا علی حفظ المدینه و تدبیرها. اینجا یه فرضی مطرح میکنه که اگر فرض بکنیم ما نداشتیم تو مدینه‌مون، تو شهرمون، تو کشورمون، تو جامعه‌مون کسی رو که متصل به اون عقل فعال باشه، دریافت کننده اون حقایق عرفانی و عقلانی باشد، اون وقت چیکار کنیم؟ میگن که در اون صورت باید کسی که نزدیکترین فرد هستش اون بیاد این کار رو انجام بده. ولکن الاصل و وجود رئیس واحد کامل جامع لكل الخصال. اصل بر این هستش که رئیس جامعه اون کسی باشد که تمامی این 12 صفات رو داشته باشد، متصل به اون عقل فعال باشد، دریافت کننده وحی باشد، حقایق عقلانی دریافت بکنه. اما اگر نبود، حالا کسی که الاقرب فالاقرب، اون کسی که نزدیکترین شخص هستش به دارنده همچین صفات و خصوصیاتی، اون شخص میتواند در واقع حاکم اون جامعه باشد. این رو در واقع تأکید کرد، مثلا اون کسی که این خصوصیات رو دارد اولویت با او هستش که او رئیس اون جامعه باشد. خب اگرچه فارابی به وجود تعدد فضلا برای اداره جامعه در نبود رئیس اول اشاره میکنه، اما وجود یک رهبر واحد و کامل را ایدئال میدونه. یعنی مدینه در صورتی مدینه فاضله خواهد بود که دو تا شرط داره. اولا هدایتش به سمت سعادت کمال، سعادت و کمال باشد، سعادت هم دنیا و آخرت. و شرط دوم و شرط مهمتر، در رأس اون حاکمیت اون شخصی باشد که رئیس اول هستش، اون شخصی باشد که با اون عقل فعال متصل هستش. اگر اون نباشد، اون جامعه مدینه فاضله نخواهد بود. یکی از اون سه تا مدینه دیگر خواهد شد. یعنی یا مدینه ضاله خواهد بود، یا مدینه جاهله خواهد بود، یا مدینه فاسقه خواهد بود، یا اگر هم مدینه فاضلی هست در اون حد اعلا نخواهد بود. و هدف نهایی مدینه فاضله هم رسیدن به اون سعادت حقیقی هستش، یا سعادت القصوایی که بیان کردم، که هم سعادت دنیا و هم سعادت آخرت رو درش وجود داشته باشه. فارابی تو کتاب آراء اهل المدینه الفاضله می‌فرماید که و سعادت القصوی هی الغایه التي لاجلها خلقت النفس. این سعادت حقیقی چی هستش؟ سعادت حقیقی همون سعادتی هستش که به خاطر اون همه انسان‌ها رو خلق کرده خدا. اون سعادت حقیقی چطور حاصل میشد؟ و هی الاتصال بالعقل الفعال. اون کاری که حاکم انجام داده، متصل شده به عقل فعال. این ظرفیت، این توانایی، این استعداد در همه ما هستش، در سایر اعضای جامعه هم هست. خب هر یک از ما باید سعی بکنیم، تلاش بکنیم که متصل بشیم به عقل فعال. وظیفه ما سعی و تلاش برای رسیدن به عقل فعال هستش. هرچند که تنها کسی که به اون مرتبه عقل فعال رسیده و اون حقایق رو داره درک می‌کنه تنها حاکم جامعه هستش، اما همه رو داره سیل میده، در واقع سیر میده به اون سمت رسیدن به حقایق الهی. و الادراک التام للحقایق الالهیه
و المدینه الفاضله هی التي تهیئ النفوس للوصول الى هذه السعاده. مدینه فاضله همه نفوس رو، همه انسانها رو آماده میکند برای رسیدن به اون سعادت حقیقی، یعنی سعادت در دنیا و آخرت. خب این نقل قول بر هدف اصلی مدینه فاضله در رساندن افراد به سعادت غایی تاکید دارد. اما آن چیزی که باعث مانع میشه در حقیقت و نمیذاره که اون مدینه فاضله به اون کمالش برسه، به اون سعادت حقیقیش برسه، اون چی هستش؟ شرط اصلی و مهمترین شرط برای رسیدن مدینه فاضله به اون غایت القصواش، به اون هدف اصلیش، به اون سعادت نهاییش، وجود یک چنین رئیسی هستش، رئیس الاول، وجود یک چنین حاکمی که خودش در اون حد اعلی باشد و بعد بتواند دیگران رو هم هدایت بکند، راهنمایی بکند، بتواند برساند به اون بالاترین درجهش. که اگر اون نباشد مدینه یا جاهل خواهد بود که در اون مردم به دنبال خیرهای ظاهری و مادی هستند، یا مدینه فاسقه خواهد بود که مردم حقایق رو میدونن اما بهش عمل نمیکنن، یا مدینه ضاله خواهد بود که حقایق رو وارونه میبینن و دنبال سعادت کاذب هستند. پس اگر مدینه فاضله نباشد، یا مدینه جاهله خواهد بود، یا مدینه فاسقه خواهد بود، یا مدینه ضاله خواهد بود که هیچ کدوم از اینها در واقع اون آرمان شهر ما نیست و مورد در واقع غایت القصوای ما نیست. تا اینجا آرا و نظریات فارابی بیان شد. اما سریع میریم سمت آرا و نظریات آیت الله جوادی آمری و همین موارد رو، همین تعریف رو، تعریف انسان کامل رو، تعریف سعادت حقیقی رو، آرمان شهر رو، مدینه فاضله رو، اینها رو از دیدگاه آیت الله جوادی آمری بررسی می‌کنیم و بعد دیدگاه تطبیقی رو در اثر آخر خواهیم داشت. آیت الله جوادی آمری چه مبانی رو، چه مبنای معرفتی و معرفت شناختی رو ایشون قبول داره. فارابی اگه شما دقت کرده باشید خیلی تاکیدش بر فلسفه بود. یعنی کسی میتواند حاکم جامعه باشد که فیلسوف باشد. شرط اصلیش فیلسوف بودن. حالا در کنارش نبی و امام بود نبودم باز فلسفه بلد باشه، فیلسوف باشه. فارابی نظرش بود. اما آیت الله جوادی آمری میفهمن نه. اون توی جامعه آرمان شهر که آیت الله جوادی آمری میفهمن مبنای معرفت شناختیش سه تا چیز هستش. هم وحی الهی قرآن کریم، هم سنت معصومین علیهم السلام و در کنارش عقل برهانی. یعنی صرف فیلسوف بودن کافی نیست برای رسیدن به اون آرمان شهری که ایشون میفرمایند. ایشون معتقد هستند که سعادت حقیقی انسان تنها در گرو بندگی خداوند و تبعیت از اوامر اوست که از طریق وحی به انسان ابلاغ میشود. وقتی ما اون حاکم رو کسی دونستیم که اولا فیلسوف هست، نبی هست، امام هست. فیلسوف هست یعنی اتصال به عقل فعال دارد. نبی و امام هست یعنی وحی الهی رو داره دریافت میکنه. حالا که وحی الهی رو داره دریافت میکنه، همین وحی رو هم به مردم میرسونه. سعادت چی میشه وقت در اینجا سعادت صرفا سعادت دنیا و آخرت نیست. یقینا سعادت دنیا و آخرت هم جزء اهداف هست، ولی یک هدف والایی رو اینجا مطرح میکنه و اون این هستش که عبودیت و بندگی خدا، که این عبودیت بندگی خدا در حقیقت آزاد شدن از عبودیت هر غیر خدایی هستش و رسیدن به عبودیت الهی هستش که ما عبد الهی بشیم، که این مقام حتی بالاتر از مقام رسالت و نبوت هستش. همونجور که ما در تشهد می‌خونیم اشهد ان محمدن صلوات اللهم صل علی محمد و عبده و رسوله، یعنی مقام عبودیت رو مقدم می‌دانیم بر مقام رسالت و نبوت. خب این بالا بودن و رفیع بودن این مقام رو میرسونه که چه مقام بلندی هستش و هدف در جا آرمان شهری که حضرت آیت الله جوادی آمری معرفی می‌فرمایند این هستش که انسان علاوه بر سعادت دنیا و آخرت به اون مقام عبودیت الهی هم دست پیدا کنه. معرفت در این دیدگاه نه فقط از طریق عقل فلسفی بلکه حتی بالاتر در درجه اول از طریق وحی و تعالیم معصومین حاصل می شود. عقل فلسفی در رتبه بعدی هستش. عقل خیلی محدود هستش، محصور هستش. به قول خود آیت الله جوادی آمری فرمایند که انسان میداند که نمیداند. انسان با همین عقلش درک میکند که من بسیار چیزها رو نمیدانم. شراب و شربات هر دو تاش از انگور گرفته میشه. کدومش حلاله، کدومش حرامه نمیدانم. بسیاری از احکام و فرامین انسان میداند به نحو قضیه در واقع محمله میداند. قضیه محمله در حکم موجب جزئی هستش. یعنی انسان میتواند بگه که من بعضی از چیزها رو میدانم، اما اینکه همه چیزها رو بدانم نه.
من با همین عقلم حکم میکنم که نمیدانم. همین عقل انسانی حکم میکند، دستور میدهد که انسان تو همه چیز را نمیدانی. حالا که انسان همه چیز را نمیداند، اگر خدا برای هدایت انسان، برای اینکه انسان همه چیز را بداند و بفهمد، انبیا را نمیفرستاد، این انسان آنقدر صاحب اختیار بود، آنقدر اختیار داشت که میتوانست با عظمت ترین هستی این کائنات رو چالش بکنه، مورد مؤاخذه قرار بده. با اون خدا هستش. قرآن مجید فرمود رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل. خدا انبیا فرستاد که اگر نمیفرستاد، نه، اگر دیر میکرد در فرستادنش، این انسان با این توانایی که خدا بهش عطا کرده، این همین عقل، با همین عقلش انسان میتوانست بر خدا احتجاج بکند، بر خدا اعتراض بکند، خدا را به چالش بکشد که خدایا چرا انبیا نفرستادی؟ یعنی من این عظمت انسان رو باز مطرح میکنه که انسان آنقدر عظیم، انقدر مقامش بلند مرتبه هستش، آنقدر آزاد که با عظمت ترین هستی این عالم هستی رو میتونه چالش بکنه و به چالش بکشه. اونها که ادعای آزادی رو میکنن باید بیان از اسلام آزادی یاد بگیرن که اسلام داره بالاترین آزادی رو به انسان میده، بالاترین موجود این عالم هستی رو میتوان به چالش کشید. خب این هستی رو، این عالم هستی رو خدا خلق کرده، انسان با این عقلش خدا رو حتی میتونست به چالش بکشه، اما در صورتی که خدا انبیا رو نمیفرسته. پس خدا پس عدالت جوادی آملی میفهمند که در کنار عقل و برهانی که حتما لازم هستش، نقل و این وحی الهی در درجه بالاتر و مهمتر هستش برای شناخت و معرفت دین. عدالت جوادی آملی در تفسیر تسلیمشون جلد اولشون، حالا این مطلب اینجا نوشته شده، فحوای کلام هستش، دقیق این عبارتشون نیست. جامعه ایدئال و الهی جامعه‌ای است که بر مبنای توحید ناب و ولایت الهی بنا شده باشد. تمام قوانین و مقررات آن برگرفته از شریعت مقدس اسلام است که توسط خداوند متعال از طریق وحی برای هدایت بشر نازل شده است. علم و معرفت حقیقی همان علمی است که انسان را به بندگی خدا و تقرب به خدا برساند. این دیدگاهشون در جهت معرفت شناختی شد. اما سلسله و ساختار مراتب اجتماعی از دیدگاه عدالت جوادی آملی، ایشان میفهمند که جامعه بر اساس عدالت الهی هستش و سلسله مراتبی که هستش نه اون سلسله مراتبی که فارابی مطرح کرد. باز اینجا تو سلسله مراتب هم با هم دیگه اختلاف دارن. تو سلسله مراتب فارابی از اون جهت که معیار و ملاک عقل برهانی بود، هر کی فیلسوف‌تر در مرتبه بالاتر. اما اینجا صرفاً فیلسوف بودن یا عقلانی برخورد کردن، هرچند که دین عین عقلانیت هستش، ولی صرف فیلسوف بودن یا عقل برهانی آوردن و استدلال آوردن معیار فضیلت و برتری نیست. معیار فضیلت و برتری در اینجا تقوا هستش. در رأس این جامعه امام معصوم هستش و در عصر غیبت ولی فقیه جامعه شرایط این وظیفه رو بر عهده داره. سایر افراد جامعه نیست بر اساس تخصص، تعهد و تقوای خود در جایگاه مختلف قرار میگیرن. یعنی اینجا عقل برهانی و استدلال مطرح کردن باعث رفیع شدن جایگاه شخص نمیشود. اون تخصص و تعهد و تقوا هستش که اون جایگاه رو برای اون آدمی میسازد. و این ساختار برخلاف فارابی هستش که بیشتر بر سلسله مراتب فضایل عقلی تاکید داشت، برخلاف فضایل ایمانی و اخلاقی. عدالت جوادی آملی تو کتاب ولایت فقیه، ولایت فقاهت و ادارت میفرمایند که در جامعه اسلامی همه مردم از حقوق برابر برخوردارند، اما در مسئولیت‌ها و جایگاه‌ها بر اساس تقوا، تخصص و تعهد سلسله مراتبی وجود دارد. در رأس این سلسله مراتب ولی فقیه قرار داره در جامعه، در صورتی که امام معصوم نباشد. وقتی امام معصوم هستش که قطعاً به طور قطع امام معصوم در دست هستش، اما در زمانی که امام معصوم نباشد ولی فقیه قرار دارد که به عنوان نایب امام معصوم وظیفه رهبری و هدایت جامعه رو بر عهده دارد و پس از او مسئولین و کارگزارانی که در چارچوب شریعت و تحت نظارت اون ولی فقیه عمل می‌کند. خب این ساختار بندی هستش که حضرت عدالت جوادی آملی معرفی می‌فرمایند. اما یک تفاوت عمده دیگه که باز تو بحث نقش قانون و شریعت بروز و ظهور پیدا می‌کنه و اون این هستش که فارابی قانونگذار رو اون شخص حاکم می‌دونست که شخص حاکم خودش جاعل و قانونگذار هستش، جعل کننده قانون هستش. اما طبق نظر عدالت جوادی آملی تنها قانونگذار در این عالم اون کسی هستش که خالق عالم هستش،
تنها قانونگذار عالم خدا هستش. ولی فقیه، امام معصوم، نبی، امام، همه اینها مجریان قانونی هستند که خدا جعل کرده. جاعل حقیقی، قانونگذار حقیقی فقط خدا هستش. خدا جعل میکنه، بقیه همه اینها قانون رو به بهترین نحو درک کردن، به بهترین نحو خودشون عمل کردن اولا، و در جامعه میتوانند اون رو اعمال بکنن ثانیاً. و حق وضع قوانین مخالف با شریعت رو هیچ کس نداره. عدالت الهی معیار اصلی قوانین هستش و اجرای آن محور اصلی حکومت هستش. آیت جوادی آملی در ذیل تفسیر تسلیم این ذیل این آیه، ذیل آیه اقیم الدین، میفرمایند که اقامه دین یعنی برپای عدل و قسط در جامعه بر اساس احکام الهی هستش. در جامعه اسلامی هیچ قانونی نمیتواند برتر از شریعت باشد. یعنی هیچ قانونی رو جامعه نصب کنه، درست کنه، تبیین بکنه که برتر از شریعت اسلامی باشد، اینجوری نیست. و تمام قوانین باید در ذیل و در راستای اجرای احکام الهی باشد. نمیتونه کسی مثلا بیاد بگه که من قانون حجاب رو نمیخوام عمل کنم. چرا؟ چون که حالا دل بخوام خودم هستش. اگر در شریعت اسلامی قانونی به نام قانون حجاب اومده، هیچ قانون دیگری نمیتونه اون رو نفی بکنه. و اگر اون جامعه اسلامی هستش، حکمرانی اسلامی هستش، تمام احکام و قوانین بر در ذیل اون شریعت اسلامی هستش که در جامعه باید بهش عمل بشه. هیچ قانونی نمیتواند برتر از شریعت باشد و تمامی قوانین باید در ذیل و در راستای اجرای احکام الهی باشند. ولی فقیه حافظ و مجری این شریعت است و وظیفه دارد تا احکام خدا رو در جامعه پیاده کند. این فرمایششون بر اساس فرمایشی هستش که ایشون در ذیل تفسیر تسلیم بیان می‌فرمایند. اما نکته بعدی نقش رهبری امام معصوم و ولی فقیه هستش که اون کسی که میخواد رهبر اون جامعه باشه چه کسی هستش؟ قطعاً در درجه اول امام معصوم. باز اینجا هم جزء نکاتی هستش که به حل اختلاف است بین فارابی و آیت الله جوادی آملی. فارابی در اینجا فیلسوف بودن رو تنها شرط کافی و وافی برای حاکم بودن در جامعه اسلامی مطرح می‌کرد. اما آیت الله جوادی آملی می‌فهمن که اصل اولی برای حاکم در جامعه اسلامی نبی و امام بودن هستش. این انتصاب الهی هستش. اکتسابی نیست که کسی فلسفه بخواند و فیلسوف بشود و بعدش به خاطر اتصال به اون عقل فعال بتواند اون مقام حاکم الهی رو کسب بکند. این مقام انتصابی هستش. خدا هر کسی رو بخواد به عنوان نبی یا امام منصوب میکند. در درجه اول بر عهده امام معصوم هستش که دارای عصمت و علم لدنی هستش که اینجا باز جزء تفاوت‌ها هستش که فارابی فرموده بود. میگفتش که اون حاکم جامعه فیلسوفی هستش که علم رو خودش کسب کرده و ما اینجا قائل هستیم که نه، امام معصومی هستش، نبی هستش که علم رو به صورت لدنی از نزد خداوند متعال دارد و عصمت از گناه هستش و هیچ گونه خطا و گناهی از او سر نمیزند و این انتصاب الهی هستش و اکتسابی نیستش. در عصر غیبت که حالا امام معصوم به صورت ظاهر حضور ندارند، در عصر غیبت ولی فقیه جامع شرایط به عنوان نایب امام عام و مجاز از سوی امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف وظیفه رهبری و اداره جامعه را بر عهده دارد. مشروعیت ولی فقیه هم الهی و انتصابیت است. یعنی درست است که اون ولی فقیه، اون مقام ولایت و فقاهت شخص خاصی رو متعین درش نشده، اما این انتصاب باز از اون جهت که نیابت عام از امام زمان هستش، همون جور که امام زمان منصبشون انتصابی بود، انتخابی و اکتسابی نبود، همینطور منصب ولایت فقیه هم انتصابی هستش. این مقام الهی هستش و تابع رأی مردم نیست. یعنی مردم دل بخواهشون نیست که بیان اجتماع بکنن، دموکراسی بکنن و اکثریت آرا رو به کسی بدن و اون شخص ولی فقیه بشد. نه، این مقام کسی که اون شرایط ولایت فقاهت رو داشته باشد، ولایت فقاهت و عدالت، شخص اینجا معیار نیست، اون مقام حقوقی هستش. کسی که درش این فقاهت و عدالت درش متعین بشه، اون شخص مادامی که درش این شرایط هستش، فقاهت، عدالت و تدبیر امور، تدبیر سیاست، اون شخص ولی فقیه جامعه خواهد بود و هر وقت، هر لحظه‌ای که این شرایط درش فقدان بشه و ازش نفی بشه، اتوماتیک منعزل میشد از این مقام ولایت فقاهت و عدالت، حتی نیاز به رأی گیری هم بعدش ندارد، هرچند مقبولیت مردمی برای تحقق قدرت ضروری هستش. حالا یه نکته در خصوص حالا تو مبحث تطبیقی که برسیم، بحث جایگاه مردم رو هم ان شاءالله به صورت مفصل مطرح خواهیم کرد که فارابی چه جایگاهی رو برای مردم در نظر میگیره و آیت الله جوادی آملی در بحث حکومت چه جایگاهی برای مردم در نظر میگیره.
ولی فقیه به مثابه جانشین و نایب امام معصوم هستش. ولایت خود را نه از مردم بلکه از خداوند متعال و از طریق امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف دریافت می‌کند. او در حوزه احکام شرعی و اداره جامعه دارای اختیاراتی است که می‌تواند احکام الهی را اجرا کند. تمامی اون اختیاراتی رو که امام معصوم برای اجرای احکام در اختیار داشت، همه اون اختیارات رو اون ولی فقیه هم دارد. این به این منزله نیست که ما مقام امام معصوم رو دادیم به ولی فقیه. نه، امام معصوم یقینا در بلندترین جایگاهش هستش. هیچگاه یک انسان عادی، انسان معمولی به اون جایگاه امام معصوم نمیتواند برسد. اما در زمانی که امام معصوم حضور ندارد، ظهور ندارد در جامعه، اون حضور فیزیکی رو برای مشهود مردم نیستش، در اونجا ولی فقیه برای اینکه بخواد همون کار امام رو انجام بدهد، همون هدایت رو انجام بدهد، همون مردم رو به سعادت برساند، همون اختیارات رو دارد و فلذا از لحاظ دایره اختیارات ولی فقیه همون دایره اختیارات امام معصوم هستش در تمامی شؤون جامعه که نظارت بر جامعه دارد و مشهود بر اینکه واجد شرایط فقاهت و عدالت و تدبیر باشد. اما هدف نهایی جامعه از دیدگاه آیت الله جوادی آملی این هستش که تحقق عبودیت خالصانه الهی، هم مقام عبودیتی که گفته شد که اینجا غیر از سعادت دنیا و آخرت میخواهند به مقام عبودیت برسونند و دستیابی به قرب الهی و سعادت اخروی هستش. تمامی فعالیت‌های سیاسی، اجتماعی و اقتصادی باید در راستای این هدف متعالی باشد و انسان را به سوی خدا رهنمون سازد. آیت الله جوادی آملی در ذیل اون آیه و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون میفرمایند که غایت خلقت انسان و هدف نهایی جامعه رسیدن به مقام عبودیت و بندگی خالصانه خداست. حکومت اسلامی و نظام اجتماعی باید زمینه ساز این عبودیت و قرب الهی باشد. این جامعه اگر بخوایم ببینیم چند درصد چقدر اسلامی هست یا نیست، معیارش اینجاست. اون مقداری که اون جامعه انسان رو به اون مقام عبودیت و قرب الهی برساند، به میزانی که اون انسان رو میرساند، اون جامعه آرمانی هستش. اون هدف نهایی جامعه داره محقق میشه در اون جامعه. سعادت حقیقی هم در اتصال به خدا و رسیدن به مقام رضا و تسلیم در برابر خدا هستش و تمام اهداف مادی و دنیوی باید در خدمت این هدف معنوی متعالی قرار بگیرد. برعکسش نشه که ما به خاطر رسیدن به یک هدف دنیوی اهداف معنوی و اخروی خودمون رو منحرف بشیم ازش. نه، بلکه تمامی اهداف دنیوی هم باید در راستای رسیدن به این هدف اخروی و تعالی اخروی و سعادت اخروی باشد. اما بحث موانع، شرایط تحقق و موانع از دیدگاه آیت الله جوادی آملی که اصلی در این شرطش باز همونجوری که اونجا فرموده شد که حاکم باید حاکم اسلامی الهی باشد و فیلسوف باشد طبق نظر فارابی. ایشون میفرمایند که حاکم باید در این جامعه وجود رهبری الهی باشد. یعنی اگر اون جامعه آرمان شهر میخواد برسد، نتوانست خواهد برسد مگر اینکه امام معصوم یا ولی فقیه در اون جامعه حاکم باشد و در کنارش این شرط دومی رو که آیت الله جوادی آملی میفرمایند و فارابی نگفته بود، پایبندی مردم به احکام شریعت. یه جمله آیت الله جوادی آملی اینجا میفرماید خیلی جالب هستش که رهبر حتی اگر شخصی مثل امیرالمومنین باشد، اما اگر مردم همراهی نکنند، پایبند نباشند، اون رهبر خانه‌نشین خواهد شد. پس صرف وجود رهبر الهی امام معصوم کافی نیست. همه شما شنیدید که الصلات عمود الدین، نماز رو میگن عمود دین هستش، پایه و استوانه دین هستش. یک پایه و استوانه محکمتر از نماز برای دین میفرمایند. حضرت امیرالمومنین در نهج البلاغه معرفی میفرمایند چی هستش اون؟ ان عماد الدین و جماع المسلمین و العد علی الاعداء العامه من الناس. اگر اون جامعه میخواد بر پایه اون احکام الهیش وایسه و بر دشمنانش فائق بیاد، باید افراد اون جامعه، تک تک آحاد جامعه در کنار اون رهبر جامعه همراهش باشن. اگر اون افراد جامعه اون رهبر رو حمایت کردن، همراهی کردن، با اون رهبر جامعه همراهی کردند، اون جامعه آرمان شرق توانست خواهد شد. اما اگر نه، همراهی افراد جامعه نباشد، مردم کمک نکنند، مردم اون رهبر رو کمک نکنند، حتی اگر رهبری مثل حضرت امیرالمومنین هم باشد، حضرت علیه السلام،
اون جامعه به اون آرمان شهر تبدیل نخواهد شد. این تفاوتی هستش که بین جامعه علوی و جامعه مهدوی هستش. جامعه مهدوی چرا به اون آرمان شهر خواهد رسید و جامعه علوی نتوانست برسد؟ با اینکه در هر دو جامعه رهبر همون امام معصوم هستش. از لحاظ رهبری هیچ توفیری، هیچ تفاوتی بین این دو جامعه علوی و جامعه مهدوی نیست. اما جامعه مهدوی اون آرمان شهری هستش که همه ما براش دعا میکنیم و آرزوی تحققش رو داریم. تفاوت هستش در همراهی مردم هستش که مردم میان اون رهبر الهی رو، اون امام معصوم رو کمک، یاری و نصرت میکنن و انشاءالله بر اساس اون هستش که موانع یعنی ظلم، فساد، دنیاگرایی و عدم تبعیت از رهبری الهی اینها منتفی خواهد شد انشاءالله. حالا اگه به صورت تطبیقی اگه بخوایم مطرح بکنیم اینها رو از ابتدا شروع می‌کنیم از بحث معرفت شناختیش که تو بحث معرفت شناختی فارابی صرفاً عقل فعال رو، اتصال به عقل فعال رو، فیضان عقل فعال رو و اتصال و نتیجهش اون دانستن حکمت نظری و حکمت عملی رو شرط معرفت شناختی اون حاکم میدونست. ما قائل هستیم که نه، در کنار اون اتصال به اون عقل فعال، در کنار اون عقل برهانی نیازمند به این هستش که وحی و نبوت رو هم دریافت بکند، یعنی وحی الهی هم باید باشد و عصمت انبیا و علم لدنی هم در کنارش ضرورت دارد. ماهیت انسان کامل از دیدگاه فارابی فیلسوف شاه نبی هستش، یعنی فیلسوف شاه رو افلاطون گفته بود، فارابی نبی بودن رو در کنارش اضافه کرد که کسی میتواند به اون مقام برسد که در کنارش هم فیلسوف باشد، هم شاه باشد و هم نبی باشد. کسی که این سه مقام رو با هم داشته باشد یا حداقل فیلسوف و شاه باشد میتواند به اون مقام حاکمیت در جامعه برسد. اما شرطی که عادل جوادی عاملی اضافه میفرمایند همون بحث امام معصوم بودن هستش که حتما اون کسی که حاکم جامعه هستش باید معصوم باشد، نبی یا امام باشد و در کنارش اون عصمت لدنی، عصمت و علم لدنی رو هم داشته باشد که اینها همش اعطایی هستش. در جایی که فارابی گفتش فیلسوف بودن اکتسابی بود، اون شخص خودش اون رو چیز کسب میکرد، اما طبق نظر عادل جوادی عاملی این امر اعطایی هستش و از جانب خداوند متعال چه به امام معصوم، چه به نبی و چه به نایب امام معصوم این امر اعطا می شود. منشأ مشروعیتش رو هم باز اینجا تفاوت داره. منشأ مشروعیت از دیدگاه فارابی باز اون کمال ذاتی و عقلانیت رهبر هستش و اون مشروعیتش رو بر اون اساس میگیرد که اون اتصال به اون عقل فعال دارد. اگر اتصال به عقل فعال دارد حاکم، اون جامعه مشروعیت دارد، اون حاکم مشروعیت دارد برای حکومت. اما اگر اتصال به عقل فعال ندارد، اون حاکم مشروعیت برای حکومت رو هم نخواهد داشت. در حالی که توی جامعه‌ای که آرمان شهری که عادل جوادی عاملی معرفی می‌فرمایند، اون انتصاب الهی هستش، نه اکتسابی و از سوی خداوند متعال منصوب می‌شود ولی فقیه و بعدش هم نایب عامی هستش که از در همین سیر و سلسله هستش. تو بحث ساختار اجتماعیش هم مطرح شد که ساختار اجتماعی از دیدگاه فارابی کسی که فیلسوفتر عقل برهانی داشته اون شخص در واقع دارای فضیلت اجتماعی هستش، اما در آرمان شهری که حضرت عادل جوادی عاملی معرفی می‌فرمایند تقوا، تخصص و تعهد ملاک و معیار هستش. نقش قانون و شریعت رو هم می‌فرمایند که گفته شد که توی اونجا از دیدگاه فارابی قوانین رو جعل می‌کند اون انسان رئیس جامعه، حاکم جامعه، در حالی که ما از دیدگاه عادل جوادی عاملی اینشون می‌فرمایند که فقط خدا حق جعل احکام رو دارد و ما بقیه یعنی نبی و امام و حاکم جامعه صرفاً مجری احکام الهی هستند. اونها در واقع جعل کننده جایل احکام نیستند. هدف نهایی جامعه سعادت دنیا و آخرت هستش و از دیدگاه عادل جوادی عاملی تحقق عبودیت خالصانه خداوند متعال. نقش دین از دیدگاه فارابی تجلی عملی عقلانیت و حکمتی هستش که به وسیله عقل حاکم جامعه بهش رسیده. اما از دیدگاه عادل جوادی عاملی این سعادت صرفاً در بحث سعادت دنیا و آخرت نیست، بلکه در تمامی شئون جامعه، دین و احکام اون هدف و راهنمایی اصلی زندگی فردی و اجتماعی و در به صورت خلاصه میشه گفت عبودیت هستش که نقش دین هستش که انسان رو به مقام عبودیت برسونه. یه نکته دیگه که خیلی بحث مهمی هستش این هستش که آرمان شهری رو که فارابی مطرح میکنه صرفاً تئوری هستش، یعنی در واقع یک الگوی آرمانی هستش و هیچ گونه به منصه ظهور نرسیده. اما اون آرمان شهری رو که عادل جوادی عاملی معرفی می‌فرمایند
بعد از امام معصوم یا انشالله زمانی که امام زمان ظهور بفهمند و اون آرمان شهر مدینه فاضله حقیقی رو ایشون محقق بکنن، در زمان غیبت هم آرمان شهر حداقل در یک درجه نازل‌تر قابلیت تحقق رو دارد و ما این انقلاب اسلامی رو می‌دانیم که به این اعتقاد داریم که یک نسخه اولیه و مقدماتی از اون آرمان شهر مهدوی انشالله خواهد بود، نظام جمهوری اسلامی. و شرایط تحققش هم همونجور که عرض شد اونجا وجود رئیس اول هستش که همه شرایط رو داشته باشد و در اینجا وجود امام معصوم هستش و در زمانی که امام معصوم حضور نداره ولی فقیه هستش که این کارها رو این در واقع جامعه رو هدایت و رهبری میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. آقای دکتر رامزی هستند. بله. متشکرم بابت تحقیق بسیار عالی. جناب فارابی ظاهرا برای فقه هم ارزش قائل هستند. و خصوص خود فیلسوف‌های قدیم رو اول تحقیق بودن و بعد فلسفه رو چون فلسفه به صورت فکری حداقل در اونجا هست و مثلا رسته از نقد برامون به صورت در قرآن رو فلسفه موش میزنه و فلسفه محال اخستش خب اون کار فیلسوف انجام بده، ولی فقه رو که حکمت عملیه و مورد نیاز لحظه به لحظه جامعه هست و فرد هست این رو حتما ارائه داشته. این رو اگه گفت می‌کردید تو تحلیلتون قربانی کردید می‌کردید بهتر. سوال بسیار فوق‌العاده فرمودید، اما خوب شد من این نکته رو اینجا واضح کنم. فیلسوف به ما فیلسوف اینجا منظورش کسی هستش که در واقع عقل برهانی رو استفاده می‌کند. حالا این عقل برهانی رو چه در هستی شناسی استفاده بکند، چه در شناخت احکام فردی و اجتماعی استفاده بکند، هر دو اینجا به معنی عامی هستش فیلسوف، یعنی حتی اون فقیهی که داره احکام رو هم استنتاج می‌کنه و یا به حکم کلی دست پیدا می‌کند هم فیلسوف به این معنا در واقع به شمار میاد. حالا آرمان شهری که اون مطرح می‌کنه این هستش که در اون آرمان شهر فقط عقلا حضور دارن، یعنی حداقل شرطی که لازم است برای حضور در اون جامعه این هستش که شما کلیات رو درک کرده باشید. چه کلیات؟ اهم از کلیات فقهی باشد، چه کلیات اهم از کلیات هستی شناسی باشد، چه کلیات اهم از کلیات علوم دیگر باشد. شرط اصلی برای حضور در اون آرمان شهری که مدینه فاضله‌ای که فارغ می‌فهمند درک کلیات هستش. پس کسی که درک کلیات دارد میتواند این قابلیت رو دارد که در اون شهر حضور داشته. اما در اینجا این نکته‌ای هستش، بعضیا اینجا خب این نفی می‌کند اون انسان عامی رو که خیلی اهل علم نیست، خیلی اهل درک کلیات نیست، در اون مدینه فاضله فارابی نمیتواند حضور پیدا بکند. کسی میتواند پیدا بکند، یعنی انسان عامی اینجا نفی میشود، فقیه نفی نمیشود. انسان عامی که درک کلیات نکرده نفی میشود و امکان حضور در اون مدینه فاضله فارابی رو نخواهد داشت. کسی که درک کلیات کرده اما از هر قسم درک کلی که داشته باشد در مدینه فاضله فارابی حضور دارد. لذا اگر نظر آقای جواد آملی رو که ولی فقیه بدون بعد از کاتب امام معصوم ایشون ولی فقیه رو کسی بدونن که هم دارای توانایی فلسفه هم هستن، نظر هر دو فیلسوف فارابی و آقای جواد آملی یکی میشه. باز اینجا آقای جواد آملی شرط فرمودن 3 تا شرط رو گفتم: فقاهت، عدالت و تدبیر امور. تو بحث فقاهتشون باز اونجا مخصوص فقه نیست، منظور فهمیدن تفقه در دین هستش، فقه اکبر، دین فهمی هستش. دین فهمی شامل شمول مختلف دین میشه، فقه اکبر میشه، یعنی همه فلسفه و تفسیر و حدیث و همه علومی که برای بالاخره هدایت جامعه لازم هستش، همه طبق نظر آیت الله جوادی آملی. این 3 تا چون کتابی که ایشون نوشتن برای ولایت فقیه، ولایت فقاهت و عدالت. همون روایت عمر بن حنظله نیست که بله مقوله عمر بن حنظله هستش. بله اون رو در اون کتاب میارن و ذکر میکنن و از همون روایت استنتاج میکنن، دلیل نقلی که اونجا ذکر میکنن بر اساس همون هستش. همینطور هستش. از همونجا بیان میکنن که و این فقه شامل همه عرصه‌های مختلف دینی میشود، همه عرصه‌های مختلف انسانی میشود، یعنی هیچ شأنی از شمول انسانی باقی نمیماند مگر اینکه اون فقیه همه رو در بر میگیره و در مورد همشون یک آشنایی بالاخره داره و میتونه بر اساس اون هدایت بکنه جامعه رو. فارابی هم وقتی فیلسوف میگن ایشون هم به عدالت هم برای توجه داره. بله. مثل نظر آقای جواد. همینطوره.
ایشون اون قسمتش رو برد نمیکنه، تکیهش تاکیدش بر اون بحث فیلسوف بودنش هستش. هرچند میگه نه اصلا اون بحث اتصال به عقل فعال رو میگه اگر اون شخص خودش پاک نباشد نمیتواند متصل شد به عقل فعال. یعنی فیلسوف صرفا دانستنی ها نیستش، اون پاکیزگی روحانیش هستش که باعث میشه که اون متصل بشه به عقل فعال و دریافت کننده وحی بشه. آره میتونیم بگیم که آره همین نگاه هستش. یعنی کسی که فقیه هستش و فقاهت و عدالت رو دارد، اون شخص در کنار فقاهت عدالت رو داره. عدالت در مدرسه عمل هستش، یعنی در زمینه عملی به اون جایگاه رسیدد که خودش میتواند اون اتصال رو برقرار بکنه با عقل فعال. مقایسه دقیق‌تر نظریه مدینه فاضل فارابی و مفهوم جامعه آرمانی اسلامی آیت الله جوادی آملی نشان می‌دهد که هرچند هر دو به دنبال ترسیم جامعه‌ای سعادتمند و ایدال تحت رهبری الهی هستند، اما مبانی، ساختار و اهدافشون متفاوت هستش. فارابی با رویکردی فلسفی عقلانی مدینه فاضله را بر اساس فیضان از عقل فعال و کمالات عقلانی رئیس اول بنا می‌کند که در آن حکمت و عقل محور قانون‌گذاری و اداره جامعه هستش. او یک پارچگی فلسفه و دین را در شخصیت فیلسوف شاه نبی تجسم می‌بخشد. اما آیت الله جوادی آملی با رویکردی وحیانی کلامی و فقهی جامعه آرمانی را بر پایه شریعت الهی، عصمت ائمه و ولایت فقیه مطرح می‌سازند که در این دیدگاه هدف اصلی تحقق عبودیت و قرب الهی هستش و شریعت قانون مطلق و ولی فقیه مجری و حافظ اون هستش. مشروعیت از جانب خداوند متعال هستش و این نظریه دارای ابعاد عملیاتی برای دوران معاصر هم هستش. و فقط الله و ایاکم ان شاء الله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.